به نام خداوند بخشنده مهربان. امروز ما در اینجا جمع آمدیم تا ناراضگی خود را نسبت سیاست‌های سرکوبگرانان ناراضگی خود را نسبت سیاست‌های سرکوبگرانانه این حکومت ظالم بیان داریم. ما پیوندان محبوسان سیاسی تاجیکستان، حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، علل خصوص پدر بزرگوار من سید عمر حسینی تروریست نیست. سید عمر حسینی خائن نیست. سید عمر حسینی مثل شما رشوه‌خوار و مال مردم خور نیست. سید عمر حسینی یک انسان صادق با وطن و ملت خویش بود. هیچ وقت او نخواست ملت خود را بفروشد. قبل از بازداشتش با او منصبی حتی وزیر و نخست وزیر و معاون سروزیر و همه چیز را پیشنهاد کردند، اما او نخواست که وجدان و دین و ملت و تاجیکستان را با یک منصب بفروشد. او همه این وزمینه ها را تحمل کرد تا به مردم بیان دارد که این حکومت پایبند یگان قانون، پایبند یگان ارزش های نه ملی نه جهانی نیست. از این گذشته به اثبات اینکه دولت تاجیکستان پایبند یگان قانون ها نیست و به یگان ارزش احترام قائل نیست، ادوکت او را بزرگمهر، ادوکت شجاع و جسور بزرگمهر یاروف را به خاطر اینکه سخنهای پدر مرا در رسانه ها بازگو کرد، بردن او را هم زندان کردند و به تهمتهای خیانت به وطن، تروریست و اون را هم بیچاره را بردن زندان کردند. این چی حکومت است که یگان ارزش به نه ارزش های دولتی، نه ارزش های ملی، نه ارزش های جهانی احترام قائل است؟ متاسفانه حکومت تاجیکستان نه دولتداری دموکراتی را و نه دولتداری ملی و نه دولتداری یگان خیل دولتداری و قوانین آن را احترام نکرد و نمیکند. ما هر روز شاهد مصیبت هایی هستیم که بر سر هموطنان ما می آید، چی در داخل کشور و چی در خارج آن. این به هیچ کس پنهان نیست، این به هیچ کس پوشیده نیست. ما هر روز آنها را دیده استیم در رسانه خود، در روسیه، در تمام جهان، در تمام جهان، نه فقط در روسیه. تاجیک حالا در تمام جهان خار و ذلیل شده است از دست سیاست های به منطق و به فرهنگ این حکومت و این چیز بسیار بسیار شرم‌آور است برای حکومت تاجیکستان. در آخر میخواستم بگویم که حکومت تاجیکستان باید از این راه خود برگردد، چون این راه این راهی که پیش گرفته است دوام نمی کند. این ظلم و ظالمی که بر سر ملت خود میکند این زیاد دوام نمی کند. روزی می شود که همه این ملت از گردن شما میگیرند و تا جان دادنتان فشار می آورند. از این روز بترسید هموطنان عزیز. من خواهش میکنم که این مصیبتی که بالای تاجیکستان هست، این مصیبت یک و یک ما هست، نه فقط یک عائله ما. ما هر روزه میبینیم که عائله های صدها تن از تاجیکستانیان به این حال افتادند. ممکن که در زندان حکومت تاجیکستان افتادند، لکن در مهاجرت قرار دارند، در روزهای وزمین قرار دارند. چی عذاب هایی که آنها نمیکشند. هر روز ما این مصیبت ها را میبینیم. خواستی من همین است که بیاین با هم یک جا باشیم و به این قانون شکنی ها Mr.
احترام نمیکند و ملت خود احترام ندارد، هیچ ارزشی ندارد، سرنوشت ما را به دستی اون بسپاریم. در آخر گفتنی هستم که از خداوند متعال خواهانی آنم که ملت ما، ملت تاجیک غیور ما از دست این حاکمیت ظالم خلاص شود و به حاکمیت مردم سالار و دموکراسی حقیقی برسد تا در آنجا همه مردم تمام حق و حقوق خود را داشته باشند. نه یک عائله، نه یک نفر، نه یک شخص بتواند بالای ما سیاست های خود را پیاده کند. زنده باد تاجیکستان، زنده باد تاجیکستان. ما تروریست نیستیم. پدر من تروریست نیست. پدر من سید عمر حسینی تروریست نیست و نبود.